نام های شما را از نامزدان انتخابات پارلمانی که با گروه های مصالحه غیر قانونی پیوند داشته باشند از فهرست نامزدان بیرون خواهد شد. کمیسیون رسیدگی به شکایت های انتخاباتی میگوید که این نامزدان نمی توانند در انتخابات شرکت کنند. کمیسیون رسیدگی به شکایت های انتخاباتی می افزاید که بررسی شکایت ها درباره این نامزدان به گونه جدی ادامه دارد. کمیسیون رسیدگی به شکایت های انتخاباتی می گوید که یافته های این نهاد نشان می دهد که شماری از نامزدان انتخابات شورای ملی با گروه های مصالحه غیر قانونی پیوند دارند. چند روز آینده شماری از کسانی که متهم به عضویت در گروه های مصالحه غیر قانونی شناخته شدند و نتوانستند از خود دفاع بکنند از سوی کمیسیون شکایت انتخاباتی از فهرست نامزدان حذف خواهند شد. سخنگوی این کمیسیون میگوید که روند ثبت و بررسی شکایت ها درباره نامزدان ادامه دارد و اگر اتهام ها درباره نامزدان ثابت شوند نام هایشان از فهرست بیرون خواهند شد. هر نامزدی که از سوی کمیسیون فرماندهی یا عضویت نامزدان در گروه های مسلح غیرقانونی متهم به عضویت در گروه های مسلح غیرقانونی شناخته بشن و از سوی کمیسیون شکایات انتخاباتی به ارمان از حق نامزدی محکوم علیه دانسته بشه، خب طبیعی است که نامهایشان از فهرست نامزدان حذف بشه. البته اگر نامشان هم در فهرست انتخابات چاپ شده باشه باز هم رأیشان باطل شناخته بشه. پیش از این کمیسیون رسیدگی به شکایت های انتخاباتی از رابطه داشتن بیش از 80 نامزد انتخابات شورای ملی با گروه های مصالحه غیرقانونی خبر داده بود. وزارت معارف پیمانه را به ارزش بیشتر از 35 میلیون افغانی با اداره توسعه سازمان ملل متحد برای جلوگیری از فساد اداری در این وزارت امضا کرد. مقامات وزارت معارف میگویند که آنان مرکز را برای بررسی فساد اداری و ایجاد یک مکانیزم مؤثر برای جلوگیری از فساد اداری در چارچوب این وزارت میسازند. وزارت معارف در حالی که فساد اداری را در شماری از بخش‌های این وزارت نگران کننده می‌خواند می‌گوید که برای ایجاد شفافیت در این وزارت بخش‌های نظارت نظام مالی، اداری و تدارکاتی معارف از این پس به کمک اداره توسعه ملل متحد بررسی خواهند شد. با در نظر داشت قدسیت هدف این اداره که با قشر معصوم که متعلمین است و اطفال است ما سر و کار داریم، ما بیشتر از همه ضرورت داریم که در نظام خود یک نهادی را داشته باشیم که منظم و مرتب در مبارزه بر علیه فساد اداری همراه ما همکار باشد. بر اساس این برنامه ما وزارت های امور داخله، مالیه و معارف را کمک های فنی خواهیم کرد تا بتوانند در نابودسازی فساد اداری کامیاب شوند. به گفته وزیر معارف، این پیمان برای یک سال میان وزارت معارف و اداره توسعه ملل متحد به امضا رسیده است و 50 کارمند در این مرکز کار خواهند کرد. برای بازسازی شهر غزنی به 120 میلیون دلار نیاز است. این رقم به منظور جلب کمک های جامعه جهانی برای بازسازی شهر غزنی پیشنهاد شده است. شهر غزنی در سال 2013 میلادی مرکز تمدن فرهنگ اسلامی معرفی شده است. با تلاش برای به دست آوردن کمک های بیشتر و منظور بازسازی این شهر ادامه دارد. کمیسیونی که از سوی رئیس جمهور کرزی برای بازسازی ولایت غزنی گماشته شده است، امروز در نشستی در وزارت امور خارجه برنامه های بازسازی ولایت غزنی را مطرح کرد. کار بازسازی شهر غزنی تا سال 2013 120 میلیون دلار هزینه خواهد برداشت. دولت افغانستان 10 میلیون دلار را برای آغاز کارهای ابتدایی اختصاص داده است و ما تا اکنون 110 میلیون دلار تا سال 2013 برای تکمیل این پروژه ها نیاز داریم. معین وزارت اطلاعات و فرهنگ میگوید که تاکنون هیچ نهاد و کشوری برای کمک به بازسازی شهر غزنی آمادگی نشان ندادند. تا حالا هیچ کس اعلام آمادگی نکردند، مگر ما امیدوار هستیم که با می دادن اسناد خود با اینا ما برشان موضوع را تشریح دادیم، امیدوار هستم که کمک های زیاد شد. گفتنی است که یونسکو در سال 2007 میلادی شهر غزنی را به حیث مرکز تمدن فرهنگ اسلامی انتخاب کرد و در سال 2013 غزنی این لقب را به گونه رسمی به دست می آورد. باشندگان ولسوالی مرجع ولایت هلمند از افزایش ناامنی ها در این ولسوالی شکایت دارند و میگویند که نیروهای امنیتی تنها امنیت پاسگاه هایشان را میگیرند. این باشندگان ادعا دارند که اوضاع امنیتی در این ولسوالی روز به روز بدتر می شود. در این حال مقامات محلی با تایید این گفته ها میگویند که آنان تلاش دارند تا به مشکلات مردم رسیدگی شود.
باشندگان ولسوالی مارجعی ولایت هلمند میگویند که مردم دیگر از نامنی ها خسته شده اند. آنان ادعا دارند که از یک سو طالبان از خانه های غیر نظامیان به حیث سپر کار میگیرند و از سوی دیگر مورد هدف نیروهای خارجی قرار میگیرند. این باشندگان از نیروهای امنیتی داخلی و خارجی میخواهند تا به منظور تامین امنیت در این ولسوالی تلاش های جدی را به خرج دهند. شل نتر که امنیت و لاکستا و امریکایانی که دقیقی باسین شرده و تلاش سیده و جنگ سوانی برجه که منیت نیست اللہ تراغل پا خواه دیر ترنگلی سویده پور نیست راته مرین نیست را سواله ایو روار چی مگر مش تا آره تاوان را سواله سیمون رایو پوریوی. در همین حال ولسوال مارجع میگوید که وضعیت امنیتی در این ولسوالی رو به بهبود است. دشمن حالت دو نیم کال مستقیما په دې بیچاره ولسوالی حکومت کړی تاثیرات یې پاتې دي. در حالی که 5 ماه از عملیات مشترک نیروهای امنیتی افغان و ائتلاف در ولسوالی مارجع ولایت هلمند میگذرد، اما هنوز هم باشندگان این ولسوالی از نبود امنیت شکایت دارند.